سلام و درود، من اروند طباطبایی هستم و من هم پریسا پوربالوچن هستم. رزبری و رزبری جدید. میدونین رزبری پایسه بی پلاس همین امروز به دستمون رسیده. خب خانم امروز شما اینو باز کنید. رزبری جدید با تراشه سفید و میخواین توضیحات راجعش بدید. خب ظاهره بود که همون شکل قبلا هم یه ویدیو درست کردیم و این موارد توش توضیح دادیم. ظاهر که خب یه تراشه ها جابجا شده، وای فای بلوتوثش تغییر کرده و اون تراشه پشتی چند تا پین جدید اضافه شده برای ارتباط پی او ای تغذیه شبکه که یه مشکل خیلی از کاربران رو برطرف میکنه. خب حالا من میگم بیا این رزبری قدیمیه رو خب بسوزونیمش. چیکار کنیم؟ چیکار کنیمش؟ این به در نمیخوره دیگه، این جدید اومده، این فایده نداره. یه پیشنهاد جذاب دارم، بنداز بهش تو آب. نه فایده من تا کردم فایده نداره. آقا خواهش میکنم خانم پریسا کو بطری آب داری؟ خواهش ازتون میکنم نکنید. نه اصلا اون کار من داریم نیست. خواهش بدید من اصلا بدید من این کار قشنگ دارم. میخواین چی کار کنیم؟ کاتانا نتاری شونگوتا اینجوری ترسیدین؟ خب به این صورت رزبری آخه چه ناراحت شد رزبری. ببین ولی به نظر من که قشنگ ترکی خیلی مقاوم تر از این حرفا میتونه آره باشه. چقدر مقاومه. من فقط پین نه شمشیر تیز نبود. من میدونم تو آب بندازیم فرشتن یک بار تو نه فایده نداره. خیلی قشنگ له شده. من ببین اوه همش باز شده. من میتونم اصلا جوش کنم اگر بدون من تخصص خاصی توی این کار دارم. نه ببین شمشیر نتونست کاری کنه. شما چیکار کنیم؟ خب من یه دوستان عزیز لطفاً با رزبریاتون از این کارها نکنید.